بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. به درس دیگری برنامه اکسل خوش آمدید. در این درس دو نوع چارت که در اکسل مانده، تقریبا همه انواع چارت ما شما در اکسل پرکتیس کردیم. این تقریبا بیش از 20 نوع چارت ما شما کار کردیم و در نهایت فقط دو نوع چارت، ستاک چارت و سرفیس چارت مانده. و قبل از اینکه برم سوی ستاک چارت، اول کم معلومات راجع به ستاک میتونم که ستاک چی است. ستاک در اصل معنای فارسیش ذخیره‌گاه مانمیته، ذخیره مانمیته، اما در اصلش استاک مارکت شاید کسی شنیده باشه، استاک اکسچنج دیده باشین. شما شاید دیده باشین نفر در تلفن هست گپ میزنه مفروشه و میخره. پس استاک چارت دو اونجا زیاد استفاده داره و انواع و اقسامش روی اینترنت زیاد هست. با زیاد بحث نمیکنم چون انواع و اقسامش هست و هر نوع استاک چارت یعنی از خود گپای خاصی داره و بالکل یک علم خاصی هست. ما نمیخوام زیاد توضیح بدم و بخش موضوعی کنم، اما مستقل میرم سوی اکسل چون در اکسل این گزینه هست. پس یادم بدم که این گزینه چطور استفاده داره. خب اما در فرصت کوتاه ما میخوام قبول کنیم که استاک در اصل اسهام یک شرکتی هست که شما خرید و فروش میکنین و قیمتی هست که در طول روز متغیر است، یعنی تغییر میکنه. ببین که کم توضیح بدم، در اینجا والیوم تعداد شیرز هست، تعداد اسهام است، در روز چقدر اسهام بوده در یک قسمت. مثلا یک شرکت خیلی کلان شما دارین و شما پول کافی ندارین که شرکت ادامه بدین، پس از مردم شما کمک میطلبین که اونا به شکل فیصدی همراهتان کار میکنه. مثل که 10% کار شما با ما است، اگر فایده کردین یا نقص کردین ما هم شریک هستیم. و اوپن یعنی فرض در شروع روز 8 بجه که رفتین قیمت چقدر بوده و کلوز یعنی در ختم روز مثل که 4 بجه دکان بسته کردین، دکان قیمت همون جنس در آخر روز چقدر شده. های بلندترین قیمت و لو کوچکترین قیمت هست. مثل که شما زیادتر وقت در خود ویندوز هم اقسام چارت رو شما دیدن میتونید که اینجا هست. میبینید واچ لیست اینجا هست، قیمت ها در فایده از نقص شما دیدن میتونید. خیلی خوب، بیاین که جور کنیم و طریقه ساخت چارت همش یک چیز است و فکر کنم که سختی نداره. شما چندین چارت دیدیم دیگه. روی انزرت ما میرم و میرم سوی چارت و اولی چارت انتخاب میکنیم که های و لو و کلوز داره. یعنی هر نوع چارتی که اینجا هست تعداد عناوین شما ببینید چند عنوان دیگه کار داره و اگر عنوانش کم بود دیگه کار نمیده. اما دیگه های و لو و کلوز هست، سلکتش میکنم و میرم رنگش تغییر میدم که خوبتر بشناسین. پس خط عمود اگه ببینید خط عمود بالا های است، خط پایین لو هست و این نقطه‌ای که ببینید کلوز ما میگیم و کلیک ماوس کنین خودتون میبینید اون کالم سلکت میشه و در اینجا دیگه تعداد روز هست 14 روز و میشه که ما به واسطه تاریخ سلکت کنیم. اختیار دارین، انتخاب تاریخ حتمی نیست اما بازم این کارو کردن میتونن. نوع دیگه چارتی که هست کندل استیک چارت است که زیاد استفاده داره و زیادتر در ویدیوهای آموزشی ستاک چارت ما دیده میتونه و در اینجا هم با کمک آپشن دومی ساخته میتونه. و در کندل استیک چارت ما 4 مورد میبینین: اوپن، های، لو و کلوز. و یک مثال کوتاه براتون یاد بدم اینجا دیگه خط عمود های و لو را شما بشناسین. نقطه پایینی که است اوپن است و نقطه بالا که است کلوز هست. اینجا در این قسمت ما رنگ سبز بدم که شما بفهمین و این رنگ سرخ بدم و حاصل کنم رنگ سرخ بدم که خوب بشناسین ان شاء الله. اوپن چی؟ من فرض سال ما دلار خریدم، اون وقت دلار قیمتش بود 70 افغانی. وقتی که در روز کار کردیم در ادامه روز شد تقریبا 75 74، پس قیمت دلار بالا رفت. پس در مفاد هستم، اگر بفروشم در مفاد هستم. و در اینجا یورو را خریده بودم در روز دو، مثالش بود 85 و حالا کم پایین رفت حتی به 80 افغانی، یعنی در نقص رفت، یعنی در حالت سقوط هست. پس شما دو نوع کار میبینید و در اینجا اینا اوپن و کلوز هست. پس اوپن در قسمت بالاست، کلوز در قسمت پایین هست. و یعنی اینجا اوپن پایین، اینجا کلوز بالا، یعنی فایده و نقص اینجا برعکس میشه. خیلی خوب، میرم سوی نوع دیگه چارت که از خود والیوم هم داره و والیوم معنای اصلیش تعداد شیرز یا تعداد اسهام مونمیته. یک شرکت چقدر تعداد اسهام خریده شده و فروخته شده. وقتی که شما میبینید که در فایده هستین میخرین و وقتی که میبینید که نقص هست و بعد از این نقص بیشتر میشه شما مفروشین سهم خود. این یک معنی رو به خود داره و ما کل لیست خود سلکت میکنم و یک کار میکنم چون دیگه اوپن، های و لو کلوز کار نیست، فقط والیوم کار است.
های، لو و کلوز و میشه که تاریخ هم اضافه کنم. تاریخ هم سلکت میکنم، روی انسرت میرم و نوع چارت سهمیه خود سلکت میکنم که اینجا شما والیوم دیدن میتونن که تعداد اسهم ما نمیتونن و این چارت اولی هست که شما دیدن و باز هم سلکت میکنم کل دیتای خود و روی انسرت و نوع آخر ما از ستاک چارت و والیوم اوپن و های و کلوز ستاک چارت است. شما میبینید که دو اکسیس داره، یک اکسیس با خاطر والیوم هست و دیگه اکسیس با خاطر ستاک چارت هست و هیچ تفاوتی با این یکی نداره، فقط با خود والیوم اضافه شده. دیگه اسمش از سرفیس چارت و در سرفیس چارت ما دیگه نشته کردیم سیتیز، شهرها و 4 فصل دیگه نشته کردیم و با هوای مختلف نشته کردیم. اما با کمک رن بیتوین که کار اتومات است اینجا، اینه اگر من A یا B یا C نشته کنم شما میبینید که قیمت ها تغییر میخوره و فرمولش F2 رفشا بدم نشه از رن بیتوین، یعنی رن یعنی که اتفاقا قیمت بیاره منفی 10 تا 30، یعنی ممکن 10 20 40 بیاره و منفی 10 هم ممکن هست، اما از 30 به بالا نمیره، منفی 10 پایین نمیره. پس شما رن بیتوین فرمول استفاده کرده میتونیم. خب چگونه این چارت ساختم و ساخت چارت بازم بسیار ساده است. قسمی که تمامی چارت دیدن سلکت و ساخت چارت دیگه چیزی نداره و در اینجا شما میبینید که 3 بعدی هم است و 2 بعدی هم است و در 3 بعدی شما میبینید که بلندترین بخش و نقاط میبینید که بلندترین درجه هوا را داشته و پایینترینش که آبی هست و این منفی بوده، شما اینو دیده میتونید و همیشه که ما شما اینو به شکل 2 بعدی قرار بدیم، یعنی نیاز نیست که بیخی 3 بعدی بسازیم و همه موضوعات چون دیده نمیشه. پس در اون صورت میشه که ما از سرفیس چارت بعدی خود استفاده کنیم. چی دلتان که به شکل وایر میبینین یعنی خطی میبینین، چی به شکل رنگ میبینین. پس کانتور به شکل رنگی هست که شما رنگ ها رو میبینین و اگر لاین میبینین لاین هم استفاده داره و لاین دیگه تفاوت ها و میانهاش دیده میتونین. خب این دو نوع چارت بود که در اکسل در بخش چارت مانده بود. امیدوار هستم که همه این نوع چارت ها رو شما ببینین، یاد ببینین و مورد استفاده خود قرار بدین. موفق باشین.